با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه HP پاویلیون 15 CS رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتریمون از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچ‌های قاب کف دستگاه. خب توی این مدل دستگاه پیچ‌های ما زیر این درپوش‌های پلاستیکی هستن که با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن این درپوشا. موقع باز کردن درپوشا به اونا دقت کنین چون فشار بیش از حد باعث خرابی درپوشا یا خرابی قاب دی دستگاه میشه و به این صورت درپوشا رو جدا میکنیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچ‌های قاب کف. خب رم این مدل دستگاه که داریم باز میکنیم رم DDR4 هستش که در پایین ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندین چون ممکنه قابای دستگاه بشکنه و اگر دیدین که قاب دستگاهمون ترک شکستگی داره مراقب باز شدن قابمون باشیم چون ممکنه ترک شکستگی قابمون بیشتر بشه و اگر این اتفاق افتاد میتونید مدل قاب دستگاه رو تو گوگل سرچ کنید. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب دی HP پاویلیون 15 CS این کالا رو سرچ کنید، اونو تهیه کنید و ازش استفاده کنید و به این صورت قاب کف رو جدا میکنیم. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم ابتدا باید باتری رو از دستگاه خارج کنیم که توی این مدل دستگاه باتری ما 4 تا پیچ نگهدارنده داره که شروع میکنیم به باز کردن این 4 تا پیچ. خب بعد باز کردن پیچا باتری رو به سمت بالا میاریم و اونو از دستگاه خارج میکنیم و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. به این صورت ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.